سلام، به جورچین خوش اومدین. امروز میخوایم یاد بگیریم چجوری به یه گلدون بافت سفالی بدیم. اگه این ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که لایک کنید و برای دیگران هم بفرستید. برای این کار نیاز داریم به یه گلدون یا هر ظرف مشابه اون. میتونه هر نوع جنسی داشته باشه یا حتی قبلا هم رنگ شده باشه. به رنگ نیاز داریم. من میخوام رنگ کرم درست کنم، برای همین یه خورده سفید رو با طلایی قاطی میکنم. قلمو نیاز داریم و جوش شیرین. از بیکینگ پودر هم میتونین استفاده کنین ولی جوش شیرین نتیجه بهتری میده. خب من رنگی که میخواستم رو درست کردم. یه دست اول ساده روش رنگ میزنم. برای دست دوم دوباره رنگ درست میکنم و به اندازه رنگم داخلش جوش شیرین میریزم، یعنی نسبت 1 به 1 تقریبا داره. اونو مخلوط میکنم و شروع میکنم به رنگ کردن. به طور کامل همه جای گلدون، کفش و لبه هاش رو رنگ میزنم. میذارم خشک بشه و گلدون ما آماده است. همونطور که میبینید یه بافت سفالی خیلی زیبایی داره. میتونید از چند تا از این گلدون ها با سایزهای مختلف کنار هم برای دکورتون استفاده کنید و توش گلهای خشک یا هر چیزی که دوست داشتین قرار بدید.